یا رویال فهم عشقید همگی، حالتون چطوره؟ خوبید؟ امروز ویدیو خرید کیبورد گیمینگ رو داریم و میخوایم دل و روده هر چی لازم بدونید واسه خرید یه کیبورد گیمینگ رو بریزیم توی یوتیوب. Here we go again. Let's go! ابتدای کار خرید کیبورد یکی از مسائل غیر مهم و غیر ضروری در نظر گرفته میشه و اکثرا زیاد بهش توجه نمیکنن چون بودجه محدود و لازمه که قطعات اصلی کامپیوتر رو بیشتر در نظر بگیرن. ولی تفاوت کیبورد خوب و بد زمین تا آسمونه و بعد از استفاده از یک کیبورد گیمینگ خوب اینو متوجه میشید. تو این ویدیو قصد دارم که مسائلی که باید برای خرید یک کیبورد گیمینگ بررسی کنید رو بهتون نشون بدم و کمکتون کنم برای خرید کیبورد راحت‌تر اقدام کنید. اینجاست که داستان شروع میشه. تو بررسی کیبورد ها باید به این موضوع دقت کنیم: پاسخگویی سریع، فاصله عملکرد کوتاه، تعداد دکمه‌هایی که همزمان میتونید با همدیگه فشار بدید و از همه مهمتر احساس راحتی که هنگام فشردن کلیدها بهتون دست میده که این از همه‌شون واجب تره. خب حالا بریم ببینیم انواع کیبوردهای تو بازار چیا هستن و ما با چه کیبوردهایی قراره سر کله بزنیم. یک، کیبوردهای مکانیکال. خب احتمالاً تا حالا اسمشون رو شنیدین و آشنا هستید باهاشون. این کیبوردها گرون هستن و بین گیمرها طرفدارای زیادی دارن و عملکرد خیلی خوبی از خودشون نشون دادن، از اونجایی که خیلی سخت‌تر از کیبوردهای معمولی دیگه هستن و یه 40-50 بار کلیداشون رو فشار بدید تا قبل اینکه بخواید عوضشون کنید، تعویضشون کنید. در این نوع کیبوردها هر کلید سوئیچ کلیدی مخصوص به خودشو داره و در مدل‌های مختلف عرضه میشه، مثل با صدا، بی صدا و غیره. حالا زیاد تو جزئیات نریم ولی مدل‌های مختلف داره و هر چی شما پول بدین بیشتر آش می‌خورین در این زمینه. و شرکت‌های مختلف سوئیچ‌های مخصوص به خودشون رو عرضه می‌کنن و این قضیه در ریزر، کورسر و اینا صدق می‌کنه. و تفاوت قیمتی که اشاره کردم، هر چقدر پول بدی آش می‌خوریم عقب‌تر یه خورده، توی مرغوبیت این سوئیچ‌های کلیدی هستش که هر شرکت تولید می‌کنن. هر چقدر پول بدین با سوئیچ مرغوب‌تر گیرتون میاد. نوع بعدی کیبوردی که داریم کیبوردهای اپتیکال هستن. این کیبوردها خیلی شبیه کیبوردهای مکانیکال هستن و هر کلید سوئیچ مخصوص به خودشو داره همچنان، ولی تفاوتی که دارن اینه که سوئیچ‌های کیبوردهای اپتیکال به صورت الکتریکی اطلاعات رو دریافت میکنه ولی کیبوردهای مکانیکال به صورت مکانیکی و ضربه‌ای داری بق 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 میزنی صدا میده، اطلاعات رو به کامپیوتر منتقل میکنن و اپتیکال با استفاده از سنسوری که دارن 100% میتونن سریعتر عمل کنن. انتخاب خیلی خوبی هستن و طول عمرشون هم نسبت به کیبوردهای مکانیکال زیاده و حتی در بعضی جهت‌ها هم بهتر از کیبوردهای مکانیکال عمل میکنن. تو که اشاره کردم میتونن سریعتر باشن ولی خب هنوز تعدادشون کم و مدل‌های زیادی ازشون عرضه نشد، وسوسه کننده است. کیبوردهای مدل دیگه‌ای که هستن، نوع دیگه‌ای از کیبوردها که در بازار موجوده، کیبوردهای ممبران هستن. ممبران یعنی چی؟ ممبران یعنی قشای سلولی، یادتونه ممبرین به انگلیسی میشه ممبران. خب حالا کیبوردهای ممبران چطوری کار میکنن؟ اولا که کیبوردهای خیلی ارزون قیمتی هستن، یعنی ارزون قیمت ترین کیبوردها هستن و به این صورت کار میکنن که هر کلید با بالا پایین رونده مخصوص به خودش که داره فشار رو روی صفحه زیری خودش که همون صفحه ممبران هست وارد میکنه و واسه ارسال اطلاعات به کامپیوتر میشه. خب کار کردن باش مثل کیبوردهای مکانیکال لذت بخش نیست و شما لازم بعضی موقع فشار بیشتری رو بعضی کلیدها بیارین، بستگی به مدلی داره که میخرین و این قضیه ممکنه یه خورده اذیتتون کنه. بعد از مدت ها صدای قژقژ میدن بعضی کلیداش، همون بالا پایین رونداش خراب میشن و بعضی هم یک درمیون کار میکنن، یعنی یه بار میزنید دکمه کار نمیکنه، یه بار دیگه میزنید کار میکنه و به این صورت گزینه مناسبی برای کیبورد گیمینگ نیستن و شما اگه گیم میخواید بازی کنید حتما به سراغ دو گزینه قبلی که گفتم برید. و یه قضیه دیگه در کیبوردهای ممبران پیش میاد که به این صورتی که شما کلیدای همزمان میتونید فشار بدید از 2 تا 24 تا متغیره، بسته به نوعی که میخرید، نوع کیبوردی که میخرید و پولی که پرداخت میکنید، از 2 تا 24 کلید همزمان میتونه این قضیه برای شما متفاوت باشه. مورد بعدی وایرلس یا سمی بودن کیبورد ها هستش که اگه شما بودجه محدود دارید و نمیخواید زیاد خرج کنید حتما برید سراغ سمی. مثلا
دیگه بقیه‌شو نگاه نکن که چی میخوام بگم، مهم نیست چون. ولی اگه بودجه کافی دارید و براتون پولش مهم نیست، برید سراغ حتما وایرلس های جدید که پاسخگویی 8 میلی ثانیه رو به شما ارائه میدن و بسیار قوی عمل میکنن و کارکردشون علنا با کیبوردهای سیمی هیچ فرقی نمیکنه، خیلی لذت بخشه. حالا تو بحث خرید کیبورد، ما سایزهای کیبورد هم باید بدونیم که چه سایزهایی وجود داره و چه سایزی به کار ما میاد. اولین سایزی که هستش پریمیوم فول سایز هستش که پریمیوم فول سایز به این صورتی که همه کلیدهای کیبورد داره، به علاوه نامپد، به علاوه یه سری کلید که قابل برنامه‌نویسی هستن، برنامه‌نویسی هستن و به شما کمک میکنن فیچرها یا کارهایی که با همدیگه میخواین انجام بدین یا کارهای یه سری اضافه حالا به اون کلیدا بسپارید و براشون برنامه‌نویسی کنید. سایز بعدی سایز فول سایز هستش که تمام کلیدهای کیبورد داره به علاوه نامپد، ولی کلیدهای قابل برنامه‌نویسی نداره و شما فقط همون کلیدا رو دارید. سایز بعدی هم سایز 10 کیلس کیبورد هستش که همه کلیدهای کیبورد داره، اون لازمه رو داره، فقط نامپد رو نداره و برای کسایی که بخوان کیبورد جمع و جوری داشته باشن و زیاد جای کیبورد ندارن خیلی گزینه مناسبیه. ولی اگه گیمری به این دقت کنین که اون کلیدهای نامپد که لازمتونه رو دیگه ندارید. حالا واسه اونایی که گیمرن 2 مورد دیگه دارم که هنوز میتونم بهتون بگم و خیلی کمکتون میکنه. اولیش کلیدهای قابل برنامه‌نویسی که خیلی بهتون کمک میکنه و تو خیلی از گیم ها شما این کلیدا رو لازم دارین، کلیدهای اضافه تر که بهتون کمک کنه یه سری از کارا رو چه میدونم مثل تو فورتنایت بیلد کردن ترکیبی یا ادیت کردن یا فلان بیسار فرق نمیکنه، اینا مهم نیست زیاد جزئیاتش، ولی شما میتونید با برنامه‌ای که اون کیبورد در اختیارتون میده، یه سافت‌وری داره که نصب میشه روی ویندوز، با اون برنامه این دستورات رو براش تعیین کنید و اون کارهایی که لازم دارید به اون کلید بسپارید. ولی حتما این یه نکته خیلی مهمه، دقت کنید، ولی حتما به این نکته دقت کنید. اون کیبوردی که می‌خرید برند خوبی باشه. تجربه شخصی که دارم، من خودم رپو خریدم، الان که این کیبوردای قابل برنامه‌نویسیش کار نمی‌کرد، هیچ. زبون برنامه چینی بود، افتضاح، هیچ. بعد از یه مدت کار کردن با برنامه‌اش این کیبورد قاطی می‌کرد بعد 2-3 ماه. شما نمی‌تونید از کیبورد دیگه استفاده کنید، کیبورد رسما مرخص می‌شد و من خودم به شخصه یه چیز نزدیک 2-3 ماه معطل این بودم که این درست بشه کیبوردم. خیلی چیز آزاردهنده، پول میدین خیلی زیاد ولی نمیتونید از کیبوردتون استفاده کنید دیگه. اینو حتما بهش دقت کنید که برند خوبی بگیرید. بگذریم. مورد بعدی نورپردازی کیبورده. نورپردازی کیبورد لایتنینگ، همین میبینین RGB اصلا پشت آدم چی کار میکنه اتاقی. همین خیلی خوب. این نورپردازی کیبورد چند دسته دارن، یکی ساده است، یکی RGB، یکی RGB قابل برنامه‌ریزیه و بعد حتما اینو بهش دقت کنید چون شما ممکنه یه بکلایت RGB نوشته باشه روی کیبورد و تموم شد رفت و ندونید که چیکار میکنه اون RGBه. حتما برید ویدیوهای بررسیشو نگاه کنید اون کیبورد و توی مشخصاتش بگردید دنبال اینکه چه نوع RGBه. بازم میگم خودم اینو تجربه دارم، شخصا نوشته بود بکلایت RGB ولی نه قابل برنامه‌ریزی بود، نه RGB درست حسابی بود چون 4-5 تا رنگ بیشتر نداشت و RGB اون حساب نمیشه. حتما این مورد بررسی کنید که چیزی که میخواین رو از اون کیبورد تحویل بگیرید، چیزی که میخواین رو بخرید. ولی که این ویدیو رو تا آخر با من همراه بودید و تماشا کردید، جدا خوشحال میشم اگه اون دکمه سابسکرایب این گوشه پایین رو بزنید و اون زنگوله کنارش هم فشار بدید. این کار باعث میشه که تو قرعه کشی 1000 تایی شدن یوتیوب که چیزی نمونده بهش برسیم شرکت داده بشی و خدا رو چه دیدی؟ شاید تو برنده شدی. آره خودت تو. لایک و کامنت ویدیو هم که همونطور میدونید خیلی کمک میکنه که ویدیوهای من دیده بشه و به افراد دیگه‌ای که به این مطالب نیاز دارن نشون داده بشه. مرسی که از من حمایت میکنید رفقا، همتون رو دوست دارم و ازتون خواهش میکنم تو این روزا همدیگه رو بیشتر دوست داشته باشیم. قربون تک تکتون. بدرود.